این مادر را هرگاه که یاد پسر زندانیش میگیرد لباسهای او را لمس میکند و خمار میشکند. حبیسه یتیمова مادر ذوق‌بیک سید امینی روزنامه‌نگار سابق تلویزیونی تاجیکستان است که با اتهام همکاری با سازمان‌های ممنوع به 7 سال زندان محکوم گردید. اتهامی که خود او و نزدیکانش رد کردند. خودش در اون سرای شامش گفتگی بیگناهیش همش میگه هیچ گناه ندارم میگه خودم میقه خدمت کردم در دولت نه مقصدی تری بروردن خود تروریسم چیه تریشه و کلان میگیره خود که نیستمونی خیلی. همه ساله تجلیل جایزه دهی در روز مطبوعات تاجیک در حال روی میدهد که سالهای آخر مقامات تاجیک روزنامه‌نگاران را بیشتر با اتهام افراطگرایی و تروریسم زندانی میکنند. با چنین عیب بیش از 10 روزنامه‌نگار و بلاگر را که در 2-3 سال اخیر بازداشت شدند زندانی گردیدند. از جمله دلیر امام علی، عبدالله غربتی، عبدالستار پیر محمدزاده، ذوق‌بیک سید امینی، الفت خانم محمدشاهی و خوشنام غلام، محمد سلطان، خورشید فاضل و دیگران. آخرین مورد چنین اتهام در برابر احمد ابراهیم سردبیر نشریه پیک که بیشتر از کار مقامات توصیف میکرد تطبیق شد و رخشانه حکیم و مادر 2 فرزند نابالغ نیز به خیانت متهم گشت. نورالدین قرشبایف رئیس انجمن ملی رسانه‌های مستقل تاجیکستان بر این است که این گونه جرم‌های سخت را به گردن روزنامه‌نگاران بار می‌کنند تا کسی از آنها حمایت نکند. این مسئله بنابر روزمره بودن مبارزه علیه افراطگرایی و تندگرایی در جامعه بین المللی یک بهانه خوب برای بستن دهان آنهایی که در رسانه ها عقیده دیگر، نظر دیگر را، نظر انتقادی بیشتر پهن میکنند. یعنی عامل دیگری که به فعالیت مقامات تأثیر گذار است این اجرای عهدهدارهای بین المللی جمهوری تاجیکستان در سمت آزادی بیان است. وقتی این یا اون نفر را برای فعالیت روزنامه‌نگاری برای فعالیتش در رشد آزادی بیان گناهکار میکنند و سازمان‌های بین‌المللی تقاضا میکنند که جمهوری تاجیکستان باید عهدهدارهای خود را اجرا نماید. حبیسه یتیمова میگوید پسرش در دادگاه به دادرس گفت که مقامات در پرونده سخنهای او را به نظر نگرفتند. قامو را شکست که پروکرور فقط چیزایی نوشتم ایو را نمیخونم فقط تری کپیایی خودشون در وحدت و خوشش اومده وحدت کدگی همو را میخونه دیگه اون مردک همونجا خرش کده ای بس ای گفت نقط شبنده نکه که گفت من باید که من هیچ گناه ندارم باید انمی نوشتگی و دستی و خوی باید همه یمو بخونم همه شا خوند بود و سود گفت که من دوام بده. دادگاه های تاجیکستان طی سالهای 2022-24 و چند ماه 2025 در مجموع بیش از 10 روزنامه‌نگار و بلاگ نویس را از 7 تا 21 سال به زندان محکوم کردند. شماری از آنها در نامه‌های جداگانه از بیگناهی خود نوشته روی این تاکید کردند که زیر فشار و لطوکوب عیبنامه‌ها را پذیرفتند. به تحلیل کارشناسان شرایط کار برای روزنامه‌نگاران حرفه‌ای نامساعد شده مردم بیشتر به بلاگران رو آوردند که شکایت‌ها از پس بودن مضمون مطالبشان زیاد است. پس از فرار بشار اسد نوارهای شهروندان تاجیکی در شبکه‌های اجتماعی نشر شد که از سرنگونی نظام سوریه از قصر اسد گزارش می‌دادند. آنها در تاجیکستان برای جنایت‌های چون تروریسم پرونده دارند ولی خودشان ادعا داشتند که ژورنالیست هستند. حالا آنها آزادترین خبرنگارانند که هرچی میخواهند گفته میتوانند. آزادی مطبوعات تاجیک نیز بیشتر در بیرون از تاجیکستان است تا در خود آن. متاسفانه مرافقای پی در پی در نسبت همکسبان ما و با سالهای طولانی محکوم شدن آنها به فضای اطلاعاتی و به ژورنالیستیک تاجیک تاثیر عمیق منفی رساند و یکی از نشانه های آن بالا رفتن خودسنزاری در جامعه ژورنالیستی است و این چیز به آن آورده میرساند که
در رسانه ها موضوع های مبرم مورد بررسی قرار نمیگیرند. با وجود اتهام های سنگین تا کنون جزئیات پرونده های همه روزنامه‌نگارانی که به افراطگرایی و تروریسم گناهکار شدند آشکار نشده است که آنها به چی متهم شدند. حالا فرزندان و نزدیکانشان با هدیه‌های دستی ساخت و نوشته های پیوندان زندانیشان خود را قناعت می‌دهند. بعدی که برام تو رو ای زندان و چای جان بولوی دو دست و تاری سر گردانم، یک روزه میای به دیدنم زندانم، تو گریان نکن در آب دیده جان.